اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہ. خوب هستید همه شما عزیزان؟ بله ما خوبم. شما خوبی؟ منم خوب هستم. خب ونچا فاطمه سلام، شما خوب هستید؟ بله من خوبم. شما خوبی؟ منم خوب هستم. عصر شما بخیر. عصر شما هم بخیر. شما داری چی کار میکنی؟ من دارم درس میخوانم. من دارم درس درس می‌خوانم. میخوانم. نهار چی خوردی شما؟ من نهار نخوردم. چرا نهار نخوردی؟ روزه گرفتم. روزه هستم. خیلی خوب، انشالله که قبول باشی. متشکرم آقا. خانواده شما چه خبر؟ بله خانواده شما چه؟ شما هر روز ساعت چند نهار میخوری؟ من هر روز ساعت 3 بله. من هر روز ساعت 2 ظهر، 2 بعد از ظهر. من هر روز بگو. من هر روز ساعت 2 بعد از ظهر غذا میخورم. بله غذا میخورم. خب شما بفرمایید، شما سیریال نگاه میکنی؟ تماشا میکنی فیلم؟ نه آقا. نہ فیلم یوسف پیغمبر، فیلم اصحاب کہف، ضروری تھوڑی کہ انڈینی فیلمیں ہوں. فیلم شما فیلم نگاه میکنی؟ نه آقا. اصلا شما فیلم نگاه نمیکنی؟ بله. آواز آپ بزی ہیں؟ نہیں آقا. تو چرا صحبت نمی کنی؟ خب شما بفرمایید، شما مدرسه می روی شما هر روز؟ نه من آنلاین. بله به صورت مجازی. من به صورت مجازی درس می خوانم. من به صورت مجازی درس می خوانم. شما چند ساعت درس می خوانی هر روز؟ شما هر روز چند ساعت درس می خوانی؟ من هر روز 9:30 صبح درس میخوانم. نه چند ساعت درس می خوانی، نه ساعت چند گفتم. چند ساعت درس می خوانی؟ چند ساعت؟ من ساعت چند بھول گئی کل والی بات، پرسوں والی. بلے آقا بلے چند آقا. ساعت اور ساعت چند، میں نے کہا چند ساعت درس می خوانی. من 5 درس میخوانم. چند ساعت؟ بند. بله بگو من 5 ساعت درس می خوانم. از ساعت چند تا چند درس می خوانی؟ نگاه کنید، از ساعت چند تا کی درس، تا ساعت چند درس می خوانی؟ من از ساعت چند تا ساعت چند، از ساعت چند تا چند درس می خوانی؟ من ساعت 9:30. آج تا دیکھیں گھڑی کا جب ٹائم آتا ہے کب سے کب تک، تو آج اور تا. از ساعت چند تا ساعت چند درس می خوانی؟ بگو من از ساعت 9:30 تا ساعت 12:30 درس می خوانم. ان کی شد 3 ساعت. نه آقا. 3 ساعت شد. 2:30 11 4 ساعت شد. نه 4 ساعت چطور؟ 9:30 تا 2:30 1 ساعت، 2:30 تا 11:30 2 ساعت، 11:30 تا 12:30 3 ساعت. بگو من از 8:30 از 8:30 درس میخوانم تا ساعت 12:30. متوجه شدید؟
نه آقا. چرا متوجه نشدی؟ از ساعت چند تا چند درس میخوانی؟ بگو من از ساعت 8:30. بگو از ساعت 8:30. 8:30 بله، از 8:30 صبح تا ساعت 12:30 ظهر درس میخوانم. بله آقا یه تو سمجھو. بس همینو گفتم. خوب زهرا رزوی سلام، خوب هستی شما رضوی؟ خانم رضوی خوب هستی شما؟ بله آقا من خوب است. من خوبم. خانواده شما خوب هستن؟ بله آنها خوب هستند. شما از ساعت چند تا چند دانشگاه میروی؟ من دانشگاه نمیروم. نمیروم. نہ بالفرض بگیے، ٹائم کی پریکٹس کرانی ہے تو بول دیجئے جو ٹائمنگ ہے. من از ساعت 7:30 صبح 7:30 صبح تا ساعت 12:30. بله. بگو من از ساعت 7:30 تا ساعت 12:30 دانشگاه میروم. خب شما چند ساعت دانشگاه میمانی؟ من 1 ساعت بله در دانشگاه میمانم. 5 ساعت من در دانشگاه میمانم. ساعت چند شما از دانشگاه برمیگردی؟ ساعت 12:30 از دانشگاه برمیگردم. الان شما زبان فارسی متوجه میشی؟ بله من ساعت 12:30 از دانشگاه برمیگردم. من برمیگردم. خب شما بفرمایید الان نگاه کنید. متوجه شدید ساعت چند و چند ساعت؟ صدای شما چقدر ضعیفه. بلند صحبت کنید یا مشکل اینترنتی داری؟ مشکل اینترنتی داری؟ بله آقا. بله الان خوب شد صدای شما. چند ساعت؟ ساعت چند؟ متوجه شدید چند ساعت؟ ساعت چند؟ بله آقا. چند ساعت شما بله در آشپزخانه چند ساعت شما در آشپزخانه میمانی؟ بگو من 1 ساعت در آشپزخانه میمانم. ساعت چند شما دانشگاه میروی؟ از خانه به دانشگاه. ساعت چند از خانه به دانشگاه میروی؟ ساعت 8:30 صبح یا 8:45 صبح. من از ساعت چند شما دانشگاه میری؟ من ساعت 8:45 صبح به دانشگاه میروم. بله به دانشگاه میروم. یا دوسرا طریقہ کیا ہے؟ 8:45 من ہر روز 8:45 صبح به دانشگاه میروم. یا کہیے من ہر روز صبح 8:45 به دانشگاه میروم. متوجه شدید؟ خیلی خوب متوجه میشی. خب نیاز بانو سلام، شما خوب هستید؟ السلام علیکم آقا. بله من خوبم. خانواده شما خوب هستن؟ بله من هم خوب هستم ممنون. شما بفرمایید شما نهار نخوردی؟ نه من نهار نخوردم. چرا نهار نخوردی؟ آقا من روزه گرفتم. بله شما انشاءالله قبول باشه. شما ساعت چند به دانشگاه میروی؟ من ساعت 7 صبح دانشگاه میروم. این هفته صبح نیست که. من ساعت 9:15 دقیقه به دانشگاه میروم. یا دوسرا طریقہ 9:15 من ہر روز صبح ساعت 9:15 به دانشگاه میروم. بله آقا من ساعت 9 به دانشگاه میروم. شما از ساعت چند تا ساعت چند دانشگاه میروی؟ من ساعت 9 تا ساعت 1 دقیقه بعد از ظهر
به دانشگاه میروم. بله متوجه شدید؟ از این تا متوجه شدید؟ آزرتا بله آپ یہاں شور ہو رہا ہے. آزرتا. بله. اس سے پہلے آپ نے یاد ہے کیا سیکھا تھا؟ اس سے پہلے کیا سیکھا تھا؟ آزر بے کا کیا استعمال تھا؟ مطلب کہاں سے از خانے بے دانشگاہ. از دانشگاہ بے خانے. بله آواز خانه. متوجه شدید؟ از ساعت چند تا ساعت چند در دانشگاه میمانی. از ساعت چند تا ساعت چند در دانشگاه میمانی. کتنے بجے سے کتنے بجے تک یونیورسٹی میں رہتی ہیں؟ بگو مان از ساعت هفته صبح هفته صبح تا ظهر ظهر در دانشگاه میمانم. شما ساعت چند شما ساعت چند از خانه به دانشگاه می روی؟ من از ساعت هفت صبح از خانه به دانشگاه می روم. متوجه شدید؟ بله من ساعت هفت از ساعت هفت صبح از خانه به دانشگاه می روم. از خانه. شما هر هفته یا شما چند شنبه بازار می روی؟ من یک شنبه بازار می روم. یک شنبه شما ساعت چند به بازار می روی؟ از خانه به بازار می روی؟ من ساعت 10 از خانه به بازار می روم. از خانه به بازار می روم. نکاح می فرمایید. الان بفرمایید این ساعت چنده؟ این ساعت چنده؟ الان ساعت چند الان ساعت 10:20 قبل از ظهر است. بله الان ساعت 10:20 قبل از ظهر است. خیلی خوب. عذرا خاتون خواهر سلام، خوب هستی شما؟ وعلیکم السلام. عصر شما بخیر. وعلیکم السلام. عصر شما هم انشاءالله وقت خوبی داشته باشید. شما هر روز ساعت چند به مدرسه می روی؟ من هفته 30 به مدرسه می روم. بله من هر روز صبح ساعت 7:30 به مدرسه می روم. 7:30 یا 7:30 ساعت 7:30 به مدرسه می روم. یا من هر روز صبح ساعت 7:30 به مدرسه می روم. شما از ساعت چند تا ساعت چند در مدرسه میمانی؟ من تو ساعت 9:30 مدرسه میمانم. من از ساعت 7:30 تا 9:30 در مدرسه میمانم. متوجه هستید؟ حضرت بقیه همه شما آسما فاطمه، بقیه زهیر فاطمه، زهرا زامین، هر دو تا زهرا، هر سه تا زهرا اگر هستید. از تا در اگر آپ کو امتحان میں اس طریقے کا لفظ دے دیا جائے خالی جگہ بھرنے کو تو کیا لکھیں گی؟ من ہر روز از ساعت 7:30 تا 9:30 در دانشگاه میمانم. یا من هر روز از ساعت 8:30 شب تا ساعت 9:30 شب در آشپزخانه میمانم. بله متوجه هستی؟ خوب. زهیر فاطمه خواهر سلام، خوب هستی شما؟ زهیر فاطمه و علیکم السلام و رحمت الله، خوب هستی شما؟ بله من خوبم، خوبه شما؟ منم خوب هستم، ممنون. خانواده شما خوب هستن؟
بله آنها خوبند. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوب هستند. شما بازار نمیروی؟ نه من بازار نمیروم. هیچ وقت بازار نمیروی؟ هیچ وقت هیچ وقت من بازار روم. نمیروم. بله هیچ وقت یعنی کبھی بھی بازار نہیں جاتی ہیں؟ کبھی بھی؟ هیچ وقت؟ چرا بس چرا نگفتی. من گفتم شما بازار نمیروی، بگو چرا. بعضی وقت ها من بازار بعضی میروم. وقت من بازار میروم. بله. اگر شما من گفتم شما بازار نمیروی، شما فرمودید نه من بازار نمیروم. هیچ وقت بازار نمیروی؟ کبھی بھی نہیں جاتی؟ هیچ وقت. چرا هیچ وقت بازار نمیروی؟ چرا من بعضی وقت بعضی وقت ها. بله من بعضی وقت ها بازار میروم. وقت ها بازار میروم. شما چند شنبه بازار میروی؟ من جمعه بازار میروم. ها بله بفرمایید. شما جمعه ساعت چند به بازار میروی؟ من جمعه ساعت 11 بازار میروم. 11 قبل از ظهر بازار میروم. چند ساعت در بازار میمانی؟ بله آقا چند ساعت در بازار میمانی؟ من یک ساعت. نه دیگه نمیشه. این اصلا نمیشه. یه چیزی بگید که شدنی باشه. متوجه شدی چی گفتم؟ کون متوجه ہوا میں نے کیا کہا؟ آپ کی کون متوجہ ہوا؟ کون متوجہ نہیں ہوا؟ چند ساعت مطلب اور باقی لوگ سمجھ میں نہیں خاموش ہیں؟ آیا. باقی لوگوں نے خاموشی کا روزہ رکھا ہے؟ سمجھ میں نہیں آیا آقا. جی ابھی بتاتے. تبھی تو پوچھ رہا ہوں کہ کون متوجہ نہیں ہوا، مگر کوئی بول ہی نہیں رہا. متوجہ نہ ہونے کے بعد تو سب خاموش ہو جاتے ہیں. اگر متوجہ ہونے کی بات آتی تب بھی خاموش ہے تو کیا سمجھیں؟ وہی ہے نا کہ آپ زہرا شما ہستی. زہرا بلے آغا خوب ہستی شما. وعلیکم السلام. عذرا بطول تحسین فاطمه نیاز بانو نکات صدای من میرسه؟ بلی شما میرسید. بله. من گفتم من به اسکرین آگی بله من به خواهر زهین فاطمه گفتم. چی گفتم؟ چند ساعت بازار میمانی؟ ایشون فرمود یک ساعت در بازار. یک ساعت در بازار میمانم. من گفتم این نمیشه. یہ نہیں ہو سکتا، من گفتم یک ساعت. پورا دن لگ جاتا ہے. وہی نا بلی ایک آقا. ساعت در بازار میمانم. انہوں نے کہا یک ساعت در بازار میمانم. میں نے کیا کہا؟ نمیشه. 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 Impossible. بله. چیزی بگید. چیزی بگید. چیزی بگویید که شدنی باشه. شدنی باشه یعنی نمیشه. ایسا نہیں ہو سکتا. یہ چیز ہی بگید. کوئی ایسی چیز کہیے، ایسی بات کہیے کہ جو ممکن ہو سکتا ہو ایسا. بلی ایک ساتھ خانوما یک ساعت بازار بمانم نمیشه. یہ چیز ہی بگید. بلی اگر می گفتی من یا 10 ساعت بازار میمانم من باور نہیں کردم. بلی آقا. باور نہیں کردم. اگر شما فرمودید 10 ساعت بازار میمانم، یہ ساعت کا کام ہی نہیں رہتا. نه من گفتم 10 ساعت. 10 ساعت بلی آقا. در بازار میمانم. بلی اگر شما میفرمودید اگر آپ یہ کہتی 10 ساعت در بازار میمانم من باور میکردم. ولی این اگر نمیشه. سب کچھ لانا ہوتا ہے تو این طبیعت اتنا ٹائم نمیشه. لگتا ہے. اگر آپ کہتی میں 10 گھنٹے بازار میں رہتی ہوں تو یہ یقین کر لیتا میں، لیکن یہ یقین شدنی نیست. باور کردنی نیست. باور یعنی بلی یقین کر. بلے باور. اردو میں بھی کبھی کبھی یاد ہوتا آپ کو. پرانی جو لیڈیز ہیں وہ بولتی ہیں باور نہیں کر سکتی میں. باور یعنی یقین کرنا. یقین کرنا. بلے الان متوجہ شدید لطیفے.
بلی لطیفہ سمجھ میں آ گیا؟ بلی بله اگر شما فرمودی یک ساعت در بازار بیمار نمیشه. یه چیزی بگید که شدنی یعنی شدنی ہونے قابل کوئی ایسی چیز کہی جو ہونے قابل ہو. اگر شما می فرمودی 10 ساعت در بازار بیمار من باور نہیں کرتا ہوں. اگر آپ یہ کہتی ہیں میں 10 گھنٹے بازار میں رہتی ہوں تو میں یقین کر لیتا ایک ٹائم کو, لیکن یہ نہیں ہو سکتا. خوب گفتگو. زیادہ کام ہی نہیں رہتا بازار میں تو پھر کیا کریں. نہیں ٹائم نہیں لگتا. 10 घंटे का काम ही नहीं रहता. جب سامان کا کام ہے. عورتوں کی بات آئی نا ساری ایک ہو گئی. بلی خوب ان کا اشکال ان لطیفے بودی کے بے خندی. متوجه شدید؟ بله خیلی خوب. اضربتون شما هستی؟ یا خوابی؟ بله آقا. خواب هستی؟ میگه بله. خوبی؟ شما بازار نمی روی؟ منم خوب هستم. شما بازار نمی روی؟ نه آقا من بازار نمی روم. هیچ وقت بازار نمی روی؟ بله. شما هم هیچ وقت بازار نمی روی؟ بعض وقت من بازار می پس چرا روم. میگی من بازار نمی روم؟ بگو بله. چرا من گفتم شما بازار نمی روی؟ چرا بعضی وقت ها من بازار می روم. شما باقی بازار می روی؟ من با مادرم بازار می روم. خب شما بفرمایید شما از ساعت چند تا ساعت چند در دانشگاه میمانی؟ من از ساعت 8 10 دقیقه 8 و 10 دقیقه 10 دقیقه 11 تا 12 نیم. تا 12 نیم میمانم. بله. از 8 و 10 دقیقه صبح تا 11 و نیم قبل از ظهر در دانشگاه میمانم. چند ساعت شما در دانشگاه میمانی؟ من 4 ساعت آنجا میمانم. بله. من 4 ساعت در دانشگاه تقریبا حدود 4 ساعت در دانشگاه میمانم. بله آقا. شما بفرمایید الان ساعت چنده؟ الان ساعت چنده یعنی کتنے؟ چنده یعنی کیا؟ چنده بله آقا. چنده یعنی کیا؟ چند است. چند است. چنده یعنی چند است. چند است. خب الان ساعت چنده؟ الان ساعت 9 الان ساعت 9:25 بعد از ظهر است. نه دیگه بعد از ظهر نیست که. بله. ساعت 25 صبح است. 25 یعنی دقیقه دقیقہ بگید. 9:25 دقیقے. منٹ تو کہیے, گھنٹے تو کہہ دیے. 9:25 کیا؟ 25 دقیقے صبح. الان ساعت 9:25 دقیقے صبح. الان ساعت چنده؟ الان ساعت 9 شب 25. 9 شب 25. 9:25 دقیقے شب است. الان ساعت 9:25. دیکھیے بعد میں آپ خود دیکھیے 9:25 کے بعد شب ہے. پی ایم بعد میں ہے. 9 کے بعد پی ایم اور 25 نہیں ہے. ساعت 9:25. ایسے بول سکتے ہیں کہ الان 21 نہیں 7:21 25 شب نہیں 25 دقیقے شب است.
9 25 دقیقه شب یا 21 کو 25 دقیقے. پھر یہ لگانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، شب لگانے کی ضرورت نہیں، نہ صبح نہ شب، سیدھا 7 21 کو 25 7 21 کو 25 دقیقے. اب اس میں صبح اور شام کہنے کی ضرورت نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ 21 ایک ہی بجتا ہے، 9 بھی ایک لیکن 9 2 بجتے ہیں، 9 صبح میں بھی بجتے ہیں، رات میں بھی بجتے ہیں، اس لیے وہاں پہ صبح اور شام لگانا پڑے گا کہ کون سے 9. لیکن جب 21 25 دقیقے 7 21 کو 25 دقیقے تو یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ رات کے 9 بج رہے ہیں، 9:25 ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے، اور یہ تو کوئی فارسی میں نہیں، ہر زبان میں یہی ہوگا کہ اگر آپ نے 21 بول دیا ہے تو صبح اور ظہر AM اور PM لگانے کی ضرورت نہیں ہے. وہ تو وہاں پہ ضرورت پڑتی AM اور PM لگانے کی کہ جہاں پر 2 ٹائم ہو، کہ کون سے صبح والے رات یا ظہر کے بعد والے. متوجہ شدید؟ بھلے اعلان میں فرمائے ناظرہ بطول اعلان ساعت چند الان ساعت چند است. الان ساعت چنده؟ الان ساعت 11:45 دقیقے. واو کہاں گیا بھائی؟ ڈبل گنتی میں واو لگتا ہے. 11:45 دقیقے. کون سے 11:45 کون سے شب لگائیے؟ نیمے شب. 11:07 11:45 دقیقے نیمه شب است. نیمه شب آدھی رات کے، یا ساعت 1:12 نیمه شب، ساعت 1:12. متوجہ شدید حضرات؟ 1:12 یعنی چی؟ یعنی 15 منٹ کم 12. 1:12 1:12 یعنی 15 منٹ کم 12. اگر آپ سے پونے 12 میں آپ سے کہوں 1:11 یعنی 11:15. 1:10 10 بجنے میں 15 منٹ یعنی 9:10. نکھت فاطمه سلام شما خوب هستید؟ نکھت فاطمه بله خوبم آقا. عصر شما بخیر. شما هم بخیر. شما ساعت چند دانشگاه می روی؟ من ساعت 9 دانشگاه می روم. من ساعت 9 صبح به دانشگاه می روم. من هر روز ساعت 9 صبح به دانشگاه می روم. از خانه به دانشگاه می روم. بله؟ چند ساعت آنجا می مانی؟ من ساعت 11. چند ساعت نہیں سمجھی آپ؟ ساعت چند اور چند ساعت ابھی تک نہیں سمجھ کے دے رہی. آگے سمجھی. چند ساعت آنجا می مانی؟ من آنجا دو ہاں من 2 آنجا می مانو. 2 کیا؟ 2 گھنٹے آگا. تو کہیں 2 ساعت آنجا می مانم. 2 ساعت آنجا می مانم. بله من 2 ساعت در دانشگاه. ساعت چند برمیگردی؟ شما ساعت چند از دانشگاه برمیگردی؟ من ساعت 11 قبل الظهر از دانشگاه برمیگردم. 11 ظهر قبل الظهر از دانشگاه برمیگردم. زهرا سلام شما خوب هستید؟ زهرا هستی شما؟ یا مشغول هستی؟ آشکار فاطمه شما هستی؟ زهرا هستی؟ مشغول هستی؟ نه بله من هستم. نه زهرا این زهرا زیدی. بله زهرا آقا. خوب است. مشغول هستی شما؟ نه خوبی شما؟ آقا. چه کار میکنی؟ شما من سر کلاس هستم. شما هر روز ساعت چند از خانه به دانشگاه می روی؟
من هر روز ساعت 7 از خانه به دانشگاه می روم. ہفتے صبح، من ہر روز صبح کہیے یا تو ہر روز صبح ساعت 7 از خانه به دانشگاه می روم، یا من ہر روز ساعت 7 صبح از خانه به دانشگاه می روم. چند ساعت آنجا میمانی؟ من ساعت نه چند ساعت؟ بعد از ظهر. بله چند ساعت من آنجا میمانی؟ 5 ساعت در آنجا می در مانم. نہیں 5 ساعت آنجا میمانم. ساعت چند از دانشگاه برمیگردی؟ من ساعت 2 بعد از ظهر از دانشگاه برمیگردم. خیلی خوب. تحسین فاطمه سلام، شما خوب هستید؟ وعلیکم السلام. بلی من خوبم. شما دانشگاه نمی روی؟ چرا من دانشگاه می روم. شما هر روز دانشگاه می روی؟ بلی من هر روز دانشگاه می روم. شما هر روز ساعت چند از خانه به دانشگاه می روی؟ من هر روز ساعت 11 صبح از خانه به دانشگاه می روم. چند ساعت آنجا میمانی؟ چند ساعت آنجا میمانی؟ 5 ساعت. من آنجا میمانم. ساعت چند شما از دانشگاه به خانه برمیگردی؟ من ساعت 4 4 از بعد از ظهر بلی از دانشگاه به خانه برمیگردم. خانه می روم. برمیگردم. بلی فاطمه شما خوب هستید؟ سلام کنیز فاطمه. السلام علیکم و و علیکم رحمت السلام. خوب هستی شما؟ من خوبم الحمدلله. شما خوبی؟ منم خوب هستم. شما بفرمایید الان ساعت چند است؟ الان ساعت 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 هفتو دقیقے صبح. ہفتوں 10 دقیقے. منٹ لگائیے. دقیقے 7:10 منٹ. ہفتوں 10 دقیقے صبح است. الان بفرمایید ساعت چند است؟ الان ساعت ساعت 8 ربع صبح است. 8 ربع صبح است. 8 ربع یا ساعت 8:15 دقیقه صبح است. خوب نگاه بفرمایید. خوب بیایید سر درس. بله بله آقا. خوب نگاه میفرمایید. کی میفرماید؟ کنیز فاطمه نام خانوادگی ناصر چیست؟ مهندسی. بله نه جواب کامل بدید. پاسخ کامل. نام خانوادگی ناصر مهدوی است. بله خوب. عذرا بطول شما بفرمایید ناصر چه کاره است و کجا کار میکند؟ عذرا بطول هستی شما؟ ناصر ساعت عذرا بطول شما هستی؟ لیفٹ ہو گئی؟ جی آقا. خب شما بفرمایید نیاز بانو. ناصر آقای ناصر چه کاره است و کجا کار میکند؟ آقای ناصر ساعت ساز است و در ساعت سازی کار میکند. در ساعت کار میکنه. بله. به چه سبب مشتری های آقا ناصر زیاد است غنچه فاطمه؟ به چه سبب مشتری های آقا ناصر زیاد است؟ کس وجہ سے آقا ناصر کے کسٹمرز زیادہ ہیں؟ ان سب آقا ناصر خوش اخلاق. بله. آقای ناصر بسیار خوش اخلاق است. به این سبب مشتری های او زیاد است یا مشتری های زیاد دارد. نگاه بفرمایید. آقای مهدی صبح با چه چیزی به مغازه‌اش می‌رود؟ آقای مهدی صبح با پیاده به مغازه اش میره. آقا ناصر پیاده. آقا ناصر
آقای مهدوی صبح پیاده به مغازه اش می رود. خوبه زهرا؟ هر دو تا زهرا؟ بله آقا. بله. عذرا بطول متوجه هستی؟ خوب. رضا ساعت چه کسی را برای تعمیر به ساعت سازی برد؟ ساتھی دوستاش تیرا دوست نہیں اپنا دوست دوستاش. آقای ناصر ساعت دوستاش را برای تعمیر به ساعت سازی برد. نگاه میکنید ایشان بله دیروز دوست رضا ساعتش را برای تعمیر به او داد. رضا ساعت دوستش را به ساعت سازی برد. خوب. آقای ناصر چه وقت برای استراحت کردن به خانه برمیگردد؟ آقای ناصر هنگامی ایشان هنگام ظهر مغازه‌اش را تعطیل می‌کند و برای استراحت به خانه برمیگردد. به خانه متوجه شدید؟ بله آقا. نگاه می‌فرمایید دادن، بردن، تعمیر کردن، یہ تین مصدر ہیں. دادن یعنی دینا، دادن یعنی دینا، بردن یعنی لے جانا، بردن یعنی لے جانا، تعمیر کردن یعنی ریپیئر کرنا. بلے من دادم، بولیے من دادم یعنی میں نے دے دیا، میں نے دیا. تو دادی، اردو والی دادی نہیں سمجھیے گا. تو دادی بلے او داد بلے. ماں دادی، شما دادی، دادن من بردم، تو بردی، او برد، ما بردیم، شما بردید، آنها بردند. من تعمیر کردم، من بگو من یخچال تعمیر کردم. بله نه بله. تو یخچال تعمیر کردی، او یخچال تعمیر کرد، ما یخچال تعمیر کردیم. بله شما تعمیر کردید. بله شما تعمیر کردن. بله. لطفاً جایگزین کنی. جایگزین یعنی ہٹا کے اس کی جگہ پہ کسی کو رکھنا. نگاہ کنید بلے. استاد 8 کلاس آمد، استاد 8 کلاس آمدن. استاد سر ساعت 8 به کلاس اومد. نگاہ می فرمائید. ہوا پیما نگاہ کنید. خوب نگاہ کنید. استاد 8 کلاس آمدن، استاد 8 کلاس اومدن. استاد 8. مثال اس لیے انہوں نے دے دی ہے کہ اس مثال کو اوپر سانچہ دے دیا آپ کو، اسی میں ڈال لینا ہے. یہ چیزیں بہت آسان ہوتی ہیں، یہ چیزیں بہت آسان ہوتی ہیں. استاد 8 کلاس آمدن، کلاس آمدن. کیا مطلب ہے اس کا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ جملہ بنانا ہے کیسے؟ استاد استاد سر ساعت 8 بے کلاس آمد، بے کلاس آمد. خوب نگاہ کنید. اب یہ ضروری نہیں کہ آمدن ہی لائیے اٹھا کے، نہیں، اس سے جو فعل بنتا ہے. استاد سر ساعت 8، سر ساعت 8 یعنی رائٹ آن ٹائم، آن رائٹ ٹائم، پورے 8 بجے، رائٹ ٹائم 8 بجے کلاس میں آئے. اب جیسے ہوا پیما دے مشد رفتن، ہوا پیما، ہوا پیما دے مشد دے
مشهد رفتن مشهد مشهد رفتن هوا پیما سر ہوا سات پیما سارے ساتھ سارے دے ساتھ بے دے مشہد مشهد رفتن رفت ہوا پیما سارے ساتھ دے بے مشہد رفت بله مائک بند کر دیجیے مادر بزرگان دارو خورده بله بفرمایید مادر در بزرگ بزرگان مادر مادر بزرگ بزرگمان سر در ساعت ساعت نو 9 دارو خورد خور ابھی دارو ہندی والا مت سمجھے گا کہ ہماری دادی نے رائٹ 9 بجے شراب پی لی اٹھیں گے بھی نہیں اضرابت تو بہت ہنس رہی ہے ان کی دادی سن رہی ہے ہاں آقا وہ تو ڈیلی سنتی ہیں آپ کو، اگر نہیں آپ کی وائس سنتی تو بولتی ہیں کیا بات آج مولانا نے پڑھایا نہیں. بله بگو مادر بزرگ مان زهرا هستی شما زهرا بله نه اون دیگر زهرا چون زهرا و ازربتول یکی هستن مادر بزرگ شان یکی هستن ان کی ایک ہی دادی ہیں ان دونوں کی ایک دادی ہیں تو یہ کہیں گی مادر بزرگ مان ہماری دادی نے سر ساعت 9 دارو خوردن 9 بجے رائٹ انہوں نے دارو پی بھلے دارو مطلب فارسی والی دوا بولے آگا ایک پولیتھین آئی تھی آگا ایران سے تو اس پہ لکھا ہوا تھا دارو خانے بھلے دارو خانے یعنی میڈیکل اسٹور. میڈیکل اسٹور وہاں لکھا ہوا ہوتا ہے دارو خانے شبان روزی دارو خانے شبان 24 روزی into 7 24/7 دارو خانہ. تو وہاں جا کے لوگ سمجھ بعض لوگ انجان لوگ تھوڑی بہت اردو جن سے آتی ہے جب زیارتوں پہ جاتی ہے جب دیکھتے دارو خانے کیونکہ انڈیا میں بتاؤ اسلامی ملک میں شراب پاتا ہے متوجہ شدید بلیا ماں یازدے ماں متاکمان ماں یازدے سے خوابیدن بولے میں فرمائی ماں سارے ساتھ یازدے بے اتاکے مان خابیدین خابیدین یعنی خوابین ہم رائٹ 11 بجے اپنے کمرے میں سوتے ہیں یا سو گئے میں نے نگاہ کنید پاک کنام بلے آقا نگاہ کنید آگا ماشاء اللہ سے نا گھر میں سب لوگ فارسی سمجھنے لگے اب. بلے کارمند ہاں دیکھ لو آپ کو نہیں سیکھے گے گھر والے سیکھ جائے کارمند ہاں ہافتونیم محلے کار ہافتونیم محل کار محل کار یعنی کارخانہ جگہ نہیں محل کار یعنی آفس کام کرنے کی جگہ کام کرنے کی جگہ یعنی جہاں پہ آپ کام کرتے ہیں اسے محل کار کہتے ہیں کارمند ہاں سارے ساتھ ہافتونیم بے محل کارشان بے محل کارشان کے لیے اپنے کام کرنے کی جگہ می آیان یا اومدند آ گئے کیونکہ ماضی آیا ہے تو آپ بھی آمدند کیونکہ کارمند ہا ہے اس لیے آمدند پاک متوجہ شدید بلے آقا نگاہ کھولیے نگاہ بھی فرمائی خانہ ناصر مغازیش ابھی یہ دوسری طریقے کی تمرین ہے خانہ ناصر مغازِ عاش جائے گزین کرنا ہے کیسے کرنا ہے انہوں نے کیا بنایا فاصلہ خانہ ناصر فاصلہ خانہ ناصر خانہ ناصر تا مغازیش حدود 500 متر است حدود 500 متر است 500 متر است جائے گزین کرنا ہے مثال انہوں نے دے دی
کیا رہنا فاصلہ خانہ ناصر تا مغازہ حدود 59 میٹر. تہران قم 102 کلومیٹر. 102 کلومیٹر. قم سدوسی تہران قم 102 کلومیٹر. 102 کلومیٹر. کلومیٹر. فاصلہ تہران تا قم فاصلہ تہران تا قم حدود 102 کلومیٹر. 180 کلومیٹر. 125 سے 30 ہو گیا تقریباً میں آ جائے گا. ٹھیک. خوب. فاصلہ تہران تا قم حدود 180 کلومیٹر. بھلے. شہر 20 کلومیٹر. فاصلہ وسطی ما تا شہر. بھلے. فاصلہ وسطی ما تا شہر حدود 20 کلومیٹر. یعنی ہمارے گاؤں سے شہر تک فاصلہ تقریباً 20 کلومیٹر. کشور من ایران. کشور من ایران. اب آپ کو لگانا ہے کلومیٹر. فاصلہ کشور من تا ایران حدود 3600 مثلا 3730 کلومیٹر. 3700 کچھ کلومیٹر ہے میرے ملک سے ایران تک کا فاصلہ. میں درست گفتہ ہوں. 3500 سے زیادہ ہے. 4000 کلومیٹر سے کم ہے انڈیا ٹو ایران بائی پلین. بھلے. فاصلہ کشور من تا ایران حدود 4000 کلومیٹر. حدود 4000 کلومیٹر. آپ کو پتہ ہے انڈیا میں بھی بعض علاقے ایسے ہیں جن کی فاصلہ جو ہے تقریباً 4000 کلومیٹر ہے. اتنا بڑا ہے ہمارا انڈیا. بلے آغا. بعض علاقے ہیں اپنے ملک میں ایک جگہ سے دوسری جگہ 4000 کلومیٹر. ایران بھی یہ 4000 سے تھوڑا ہی کم ہے. 900 کچھ کی سپیڈ سے پلین چلتا ہے. 3.5 سے 4 گھنٹے لیتا ہے. کبھی 3.5 کبھی 3.25 کبھی 4 گھنٹے لیتا ہے. دہلی ٹو تہران امام خمینی ایئرپورٹ. متوجہ شدید. خانہ عام دانشگاہ کلومیٹر. خانہ عام فاصلہ خانہ عام تا دانشگاہ حدود 1000 میٹر. 1 کلومیٹر یعنی 1000 میٹر 1 کلومیٹر ہے. متوجہ شدید. یہ آپ کو بتا رہے ہیں کتنے کلومیٹر ہے. وہ آپ بتا دیں کتنے کلومیٹر ہے یا میٹر ہے. زہرا کہہ سکتی ہے مثلا فاصلہ خانہ مان تا دانشگاہ حدود 22 کلومیٹر. زہرا خوب ہے. 22 کلومیٹر. 22 کلومیٹر ہے یہاں سے آپ کی یونیورسٹی. بھلے. حدود 22 کلو. فاصلہ خانہ مان تا دانشگاہ حدود فاصلہ خانہ مان تا دانشگاہ حدود 22 کلومیٹر. متوجہ شدید. بلے آغا. نگاہ بھی فرمائید. امروز اینو تمام کنین ہستید ہمیں شما خواب کے نیستید. سوئے تو نہیں ہو. نہیں آغا. نگاہ کنید. استاد 8 کلاس آمدن. استاد سر 7 بے کلاس اومد. نگاہ بھی فرمائید. ایک کل میرے سامنے ایک بات آئی تو میں آپ کو بتا دوں پھر سے کہ دیکھیے بول چال میں آپ سے کہوں کل اتاق مالے مانے. کیا سمجھا آپ اس سے؟ کل اتاق مالے مانے. کیونکہ میں یہ بات میں نے دیکھا کہ یہ سب میرا پورا بیڈ میرا ہے. پورا کل تخت مالے مانے. اگر آپ کے سامنے ایسا کہیں دیکھیے بولا میں نے تو آپ نے سمجھ لیا لیکن یہ چیز میں لکھوں گا تو بعض ٹائم شاید ہو سکتا آپ نہ سمجھیں. کل تخت اس لیے میں بتا رہا ہوں کہ ہو سکتا ہے یہ مشکل آ سکتی ہے کہ آپ میں بولوں گا یا کوئی بولے گا تو سمجھ جائیں گے آپ.
बात चीजें लिखी भी आती है सामने नहीं समझ पाता, और अक्सर व्हाट्सएप पे यही होता है कि ग्रुप पे या उस पे किसी भी चीज पर आप जो साइट चला रहे हैं, सोशल वर्क, ठीक है, साइट पर है, तो फारसी में अगर कुछ आ जाता है तो बात चीजें क्योंकि वो लोग आवाम वाले मैसेज करते हैं तो आवामाना बोलचाल में ही लिख देते हैं, इसलिए समझ में नहीं आता बास टाइम। कुल्ले तास माले माने या बराए माने, बराए माने। अगर मैं आपसे बोला तो आपको समझ में आ गया, लेकिन अगर ये लिखा हुआ होता तो आप शायद ना समझते। तो क्या आप मीनिंग? ना समझते। ये पूरा मेरे लिए हेलो, ये भी मेरे लिए। नियाज बानो है, गुंजा फातिमा या और कोई भी हो सकता है जो अरबी भी पढ़ रहे हो, उनके सामने ये वर्ड आ जाए तो माने समझ में नहीं आएगा, मिनहो समझ बैठेंगे, ये नहीं तो परेशानी हो जाएगी। जबकि क्या कुल्लता माले माने, अभी क्या पढ़ा था, 7 चंद है, 7 चंद क्या है, चंद चांद माले माने यानी आप देखिए आप कितने आसानी से समझ में आएगा। कुल्लता तो लाइट ना जाए। माइक बंद कीजिए, बातें कर रही हैं आप। कुल्लता बराए माने यानी वाईफाई ना जाने। गुंजा फाते में माइक बंद कीजिए। कुल्लता बराए माने, जब मैंने इसको पूरा करके लिखा तो आप समझ में आ रहा है, पूरा ता मेरा है, मैं अकेली सोनी है, मुझे लात मारो दूसरों को, बेड पे कोई और नहीं आ जाए, ठीक है आप में से कोई ऐसा जो पूरा तख्त घेर के सोता हो? हेलो,